So this talk is about the disciple called Andrew. این ویدئو درباره یکی دیگه از شاگردای مسیح به اسم آندریاس. Andrew is not as well known as his brother, who is Peter. آندریاس مثل برادرش پتروس اونقدر شناخته شده و معروف نبود. But we'll see he is a very important disciple. ولی حالا توی این ویدئو با هم خواهیم دید که آندریاس هم یک شاگرد خیلی مهم بوده. Whenever he appears, he is always bringing someone to Jesus. و هر جایی که آندریاس رو میبینیم داره یه نفری رو به سمت عیسی میاره. And he becomes a great example for us. و دقیقاً مثل یک مثال شده برای همه ماها. So let's start off in John chapter 1. بیاین از انجیل یوحنا باب 1 صفحه 1379 شروع کنیم. And Andrew appears 3 times in John's Gospel. توی انجیل یوحنا 3 بار اسم آندریاس آورده شده. Now, Andrew is one of the first disciples of Jesus along with John. آندریاس یکی از اون دو شاگرد اولیه‌ای بودش که با یوحنا بوده. So Andrew and John were disciples of John the Baptist. خب یعنی آندریاس و یوحنا هر دو اول شاگردان یحیای تعمید دهنده بودن. And they listened to him when he kept talking about that there was someone greater who was coming. و هر باری که یحیی بهشون درباره یک شخصی که قراره بیاد که بزرگتر از خود یحیاست صحبت میکرد، هر دوی اینها گوش میکردن به حرفای یحیی. And the first time we see Andrew is when John the Baptist tells Andrew and John to go and follow Jesus. اولین باری هم که اسم آندریاس رو میبینیم در انجیل یوحنا جایی هستش که یحیای تعمید دهنده به یوحنا و آندریاس میگه که این عیساست، برید و عیسی رو دنبال کنید. So we'll read verses 35 to 39. حالا انجیل یوحنا باب 1 از آیات 35 تا 39 رو با هم میخونیم. فردای آن روز دیگر بار یحیی با 2 تن از شاگردانش ایستاده بود. او بر عیسی که راه میرفت چشم دوخت و گفت این است بره خدا. چون آن 2 شاگرد این سخن را شنیدند از پی عیسی به راه افتادند. عیسی رو گردانده و دید که از پی او میآیند. ایشان را گفت چه میخواهید؟ گفتند ربی یعنی استاد کجا منزل داری؟ پاسخ داد بیایید و ببینید. پس رفتند و دیدند کجا منزل دارد و آن روز را با او به سر بردند. آن وقت ساعت 10 از روز بود. So John says, look, that is the Lamb of God. پس یحیی به این 2 شاگرد میگه که اینه که بره خداست. And the 2 disciples follow Jesus. و این 2 شاگرد یحیی هم میرن و عیسی مسیح رو دنبال میکنن. One of these is Andrew. که یکی از این 2 شاگرد همون آندریاسه. And Jesus turns round and sees them and says, what are you looking for? وقتی این 2 به دنبال عیسی میرن، عیسی برمیگرده اینها رو میبینه و بهشون میگه دنبال چی هستید؟ And they say, well, where do you live? اونها هم از عیسی میپرسن که کجا زندگی میکنی؟ And he says, come and see, and they go and spend some time with him. و عیسی مسیح هم بهشون میگه که بیایید و ببینید و اینها میرن و اون روز رو پیش عیسی میمونن. So they found Jesus. بنابراین عیسی رو پیدا میکنن این 2. And it says they spend the day with him, listening to him and getting to know him. و بعد گفته که اون روز رو پیش عیسی بودن، باش زمان وقت گذروندن و از عیسی یاد گرفتن. And Andrew straight away goes and tells someone about Jesus. آندریاس مستقیما بلافاصله بعد از این واقعه میره و به یک نفر دیگه درباره عیسی میگه. So verses 40 and 41. حالا بیاین آیات 40 تا 41 رو با هم بخونیم. یکی از آن 2 که با شنیدن سخن یحیی از پی عیسی رفت، آندریاس برادر شمعون پتروس بود. او نخست برادر خود شمعون را یافت و به او گفت ما مسیح را که معنی آن مسح شده است یافته ایم. So it says the first thing that Andrew did was go and find his brother Peter. پس اولین کاری که آندریاس کرد در اینجا گفته که میره و برادرش پتروس رو پیدا میکنه. Now Peter was actually now known as Simon, which is why it says Simon. الان دیگه اسم پتروس شمعونه، به اسم شمعون میشناسیمش و برای همینه که شمعون خطاب شده. And he goes and says, we have found the Messiah. میره و به این برادرش میگه که ما مسیح رو پیدا کردیم. And then he brings him to Jesus in verse 42.
و بعد توی آیه 42 میبینیم که برادرش رو هم به سمت عیسی میاره و او را نزد عیسی برد. عیسی بر او نگریست و گفت تو شمعون پسر یوحنایی، اما کیفا خوانده خواهی شد که معنی آن صخره است. So the first thing Andrew does when he finds Jesus is tell someone else about him. پس اولین کاری که آندریاس بعد از شناخت عیسی انجام داد این بود که رفت و یک نفر دیگر رو هم پیدا کرده آورد. He goes and finds the person he's closest to. نزدیکترین شخص به خودش رو پیدا کرد. And he says, we found the Messiah. و به اون شخص گفت که ما مسیح رو پیدا کردیم. And then he brings him to Jesus. و بعد اون شخص رو هم به سمت مسیح آورد. That's how easy preaching is. دقیقاً بشارت دادن هم همینقدر آسونه. When we find Jesus, we spend time with him and get to know him. ما هم وقتی عیسی رو پیدا میکنیم با عیسی اول زمان میگذرونیم و اول عیسی رو میشناسیم. Then we go and tell people about him. و بعد از اینکه عیسی رو شناختیم میریم و به دیگران هم در موردش میگیم. Maybe start off with our closest, our friends and family. شاید همیشه اولش اینطور باشه که از نزدیکانمون شروع کنیم به گفتن، از دوستان و خانواده‌مون. And we teach them about him because we bring them to Jesus. We show them Jesus. و در مورد عیسی بهشون آموزش میدیم. اونها رو به سمت مسیح میاریم و مسیح رو بهشون نشون میدیم. So Andrew is a great example of, first of all, the first thing he does is find someone else to bring to Jesus. پس آندریاس به بزرگترین مثال و نمونه برای ماست، چون اولین کاری که انجام داد این بود که رفت و نزدیکترین شخص به خودش رو پیدا کرد و به سمت مسیح آورد. And this is what we should be doing. که دقیقاً ما هم باید همینطور رفتار کنیم. Now let's go to John chapter 6. حالا بریم به یوحنا باب 6. And here it is the miracle known as the feeding of the 5,000. توی یوحنا باب 6 صفحه 1386 در مورد معجزه‌ای که غذا دادن به 5,000 نفر هست میخونیم. So Jesus is preaching to a big group of people. عیسی مسیح اینجا داشته به یک گروه بزرگی از مردم داشته بشارت میداده. This is about 1 year before his death. تقریباً 1 سال قبل مرگ مسیح بوده این واقعه. And they need to feed the people. و توی اون موقعیتی که قرار گرفته بودن مجبور بودن که به مردم غذا بدن. So first of all, let's read verses 5 to 7 in John chapter 6. اول از همه آیات 5 تا 7 یوحنا باب 6 رو میخونیم. چون عیسی نگریست و دید که گروهی بسیار به سویش میآیند، فیلیپوس را گفت از کجا نان بخریم تا اینها بخورند؟ این را گفت تا او را بیازماید، زیرا خود نیک میدانست چه خواهد کرد. فیلیپوس پاسخ داد 200 دینار نان نیز کفایتشان نمی کند، حتی اگر هر یک فقط اندکی بخورند. Now, Philip here shows maybe a lack of faith in Jesus. اینجا شاید فیلیپوس داشته اون فقدان ایمانش رو نشون میداده. ایمانش به عیسی اونقدر کامل نبوده. It says Jesus asked the question to test Philip. میگه که عیسی مسیح این سوال رو پرسید تا فیلیپوس رو آزمایش کنه. So he asked, where can we get enough food for all these people? پس ازش پرسید که از کجا میتونیم این همه غذا برای این همه آدم‌ها تهیه کنیم. And Philip doesn't think that Jesus could do the miracle. و فیلیپوس اصلا به اینم فکر نکرد که عیسی مسیح میتونه معجزه کنه. He just keeps thinking about how they can find enough money to buy them the food. فقط داشته به این فکر میکرده که چطور پول کافی به دست تهیه کنن که برای همه غذا بخرن. And then Andrew comes into the story. بعد از این ماجرا آندریاس وارد داستان میشه. Verses 8 and 9. آیات 8 و 9. یکی دیگر از شاگردان به نام آندریاس که برادر شمعون پتروس بود گفت پسرک اینجاست که 5 نان جو و 2 ماهی دارد، اما این کجا این گروه را کفایت می کند؟ So here Andrew is again bringing this small boy to Jesus. اینجا هم باز می بینیم که آندریاس یک پسر بچه کوچیک رو میاره به سمت مسیح. Now Andrew also is showing maybe a lack of faith or trust here. شاید آندریاس هم اینجا به گونه‌ای داشته اون فقدان ایمان یا اعتماد رو داشته از خودش نشون میداده. He doesn't see how they can provide food for all these people. نمیتونسته ببینه که چطور میشه برای این همه آدم غذا تهیه کرد.
but he's a bit more advanced in his trust than Philip. اعتماد آندریاس یک مرحله جلوتر از فیلیپوس بوده. He doesn't just say, it would take so much money to do it. فقط نیومد بگه که خب پول زیادی میخواد که بخوایم این کار رو انجام بدیم. He brought the boy who had the bread and the fish to Jesus. آندریاس این پسر رو که نان و ماهی داشته رو میاره به سمت مسیح. At least he was trying to do something. حداقل داشته تلاش میکرده که یه کاری انجام بده. He says, well, this can't feed all of them. میگه که خب این نان و این ماهی نمیتونه کفاف همه این جمعیت رو بده. But he's still bringing something to Jesus. ولی با این حال یک چیزی به سمت مسیح آورد. And from that small thing, Jesus feeds 5,000 with a miracle. و از اون چیز کوچیک عیسی مسیح معجزه کرد و تمام اون 5,000 نفر رو غذا داد. And so again, it's another important lesson for us. پس باز هم یک درس مهم در اینجا برای ما وجود داره. All disciples sometimes have lack of faith and trust. همه شاگردان در زندگی بعضی وقتها فقدان ایمان دارن یا اعتماد کامل ندارن. It happens to everyone. برای همه میتونه اتفاق بیفته. But the temptation when we are suffering from a lack of faith is just to say, can't do anything. ولی وسوسه‌ای که در اینجا برای کسانی که ایمانشون کامل نیست وجود داره اینه که اینطور رفتار کنن و بگن خب کاری نمیتونیم بکنیم و بیخیال اون شرایط بشن. Andrew doesn't do this. ولی آندریاس اینطور رفتار نکرد. He doesn't have that full faith, but he tries something. ایمانش کامل نبود ولی حداقل تلاش کرد که یک کاری انجام بده. He brings something to Jesus. یک چیزی رو به سمت عیسی آورد. And because he does that, Jesus can do amazing things with a very small thing. و به خاطر کاری که آندریاس کرد، عیسی یک کار خیلی بزرگ و شگفت انگیز رو از یه چیز کوچیکی تونست انجام بده و معجزه کنه. So when we have troubles and maybe our faith is lacking, پس اگر ما هم توی مشکلاتی تو زندگی قرار داریم و گاهی اوقات ایمانمون کم هست، then let's still try and bring something to Jesus. بیاین حداقل توی این شرایط تلاش کنیم که یک چیزی رو به سمت مسیح بیاریم. If we feel we don't know how to preach to people, اگر حس کنیم که نمیدونیم چطور به دیگران بشارت بدیم، just start with just tell one person something about you going to church. فقط تلاش کنیم و به یک نفر در مورد اینکه چطور ما به کلیسا میریم در موردش صحبت کنیم با اون شخص. If you think you can't help someone's really struggling, اگر فکر میکنید کسی واقعا مشکل داره و نمیتونید کمکی به اون شخص بکنید، maybe just start with something small. Just send them a message. Go and see them. میتونید با یه چیز خیلی کوچیک شروع کنید. شاید میتونید فقط بهش پیام بدید یا برید و فقط ببینیدش. We could give lots of different examples. مثالهای متفاوتی میشه از این قبیل زد. The Lord Jesus can do things with anything. If we bring anything small to him, he can help. عیسی مسیح هر کاری میتونه بکنه. از کوچکترین چیزها بزرگترین کارها رو میتونه انجام بده. حتی اگر یک چیز کوچیکی ما به عیسی ارائه بدیم، اون یک معجزه بزرگ انجام میده از اون. So even when our faith is really low, پس اگر ایمانمون واقعا کم هم باشه، keep going even with small things. باز هم باید ادامه بدیم، حتی با کوچکترین چیزها. And Jesus and God can bless our efforts and make wonderful things happen. و در این صورت عیسی و خدا میتونن به تلاش‌های ما برکت بدن و چیزهای بزرگتر به همراه داشته باشن. So the final time Andrew appears is in chapter 12. آخرین باری که اسم آندریاس در این قسمت آورده میشه توی همین انجیل یوحنا باب 12 هستش. And this takes place in the temple in Jerusalem. این داستان در معبدی هستش که در اورشلیم بوده، معبد خدا. It's the last days of Jesus' ministry. آخرین روز از مأموریت بشارتی عیسی مسیح بوده. The Jewish people are starting to finally reject him. و جایی بوده که دیگه یهودی ها در نهایت داشتن عیسی مسیح رو رد می‌کردن. And we know that was always going to happen because the gospel would go to the non-Jews also. خب این رو میدونیم که همیشه باید این اتفاق میافتاد، چون قرار بود انجیل به غیر یهودی ها هم گسترش پیدا کنه و به اونها هم بشارت داده بشه.
We see this start in chapter 12. که ابتدای همین رو، شروع این واقعه رو از باب 12 یوحنا میبینیم. When in the middle of the feast of the Passover, a number of people, non-Jews, want to see Jesus. وسطای عید پسح بود که یک گروهی از غیر یهودی ها اومدن که عیسی رو ببینن. So let's read verses 20 to 22. بیاین از آیات 20 تا 22 باب 12 رو بخونیم. در میان کسانی که برای عبادت در عید آمده بودند، شماری یونانی بودند. آنها نزد فیلیپوس که اهل بیت سیدای جلیل بود آمدند و به او گفتند: سرورا، می‌خواهیم عیسی را ببینیم. فیلیپوس آمد و به آندریاس گفت و آنها هر دو رفتند و به عیسی گفتند. So we see Andrew again. پس باز هم اینجا آندریاس رو می‌بینیم. And again, he's bringing people to Jesus. و باز هم می‌بینیم که آندریاس داره آدم‌ها رو به سمت مسیح میاره. They say to Philip, we want to see Jesus. به فیلیپوس مردم گفتن که ما می‌خوایم عیسی رو ببینیم. And Philip goes to check with Andrew. و فیلیپوس هم میره که با آندریاس چک کنه این موضوع رو. Maybe he was saying, well, then they're not Jews. Should we take them to see Jesus? شاید میخواسته فیلیپوس به آندریاس بگه که اینها که یهودی نیستن، آیا باید اینها رو ببریم برای دیدن عیسی؟ And Andrew says, of course, let's take them to Jesus. آندریاس میگه که مطمئنا این کار رو بکنیم، بیایم ببریمشون پیش عیسی که عیسی رو ببینن. Because Andrew didn't discriminate between lots of different people. He would bring everyone to Jesus. چون آندریاس همه رو به سمت مسیح میبرده، گروه ها رو از هم جدا نمی کرده و تمایز ایجاد نمی کرده. That's what we should be like as well. دقیقاً ماها هم باید همینطور رفتار کنیم. We don't look at someone and say they wouldn't be interested in the gospel. نباید اینطور به آدم ها نگاه کنیم و خودمون تصمیم بگیریم که اون شخص واقعاً نمیخواد به انجیل گوش بده. If someone is not, say, from our country or from our culture, اگه مثلا یک شخصی رو ببینیم که اهل کشور ما یا فرهنگ ما نباشه، we shouldn't see them as really different from us and say, well, I won't tell them about the gospel. نباید اونها رو متفاوت از خودمون ببینیم و به خاطر این موضوع در مورد انجیل بهشون بشارت ندیم. We want to try and tell everyone about the gospel and bring everyone we can to Jesus. ماها باید به همه در مورد انجیل بگیم. باید تلاش کنیم که همه رو به سمت عیسی بیاریم. And Andrew is our example for this. آندریاس هم دقیقاً یک مثال و نمونه برای ما در مورد همین موضوع. He was the one who brought the first Jew to Jesus when he brought Peter. آندریاس بود که اولین یهودی رو به سمت عیسی مسیح آورد که پتروس بود. And now he brings the first non-Jews to Jesus. اینجا هم اولین غیر یهودی رو به سمت عیسی میاره. So let's learn from Andrew. پس بیاین ما هم از آندریاس یاد بگیریم. Jesus wants everyone. عیسی مسیح همه رو میخواد. And he wants us to bring them to him. از ما هم میخواد که همه رو به سمتش بیاریم. And that's Andrew. و این هم درسمون بود، ویدئومون بود درباره آندریاس. 3 big appearances in the Gospel of John. که 3 قسمت در انجیل یوحنا فقط در مورد آندریاس صحبت شده بود. He does appear in the other Gospels as part of a group. توی باقی انجیل ها هم اسم آندریاس اومده که به عنوان یکی از اون گروه 12 بودن. But these are the times when he is singled out and the Bible comments on him. ولی این 3 واقعی که الان با هم خوندیم تنها واقعی هستش که فقط در مورد آندریاس صحبت میکنه و کتاب مقدس در مورد آندریاس اینجا نظرهایی داده. And he is the man who is always bringing everything to Jesus. و آندریاس بود که کسی بود که همیشه آدم‌ها رو همه رو به سمت عیسی می آورده. He brings his family and friends to Jesus. هم دوستانش رو و خانواده‌اش رو هم به سمت عیسی آورد. When he has a lack of faith, he brings whatever he can to Jesus. حتی وقتی که با فقدان ایمان روبرو شده بود، باز تمام تلاشش رو کرد که یک چیزی رو به سمت مسیح بیاره. And when there is doubt about if someone should be brought to Jesus, he brings them anyway. و بعد هم باز جایی که شک داشتن که آیا کسی رو که یهودی نیست به سمت مسیح بیارن، این آندریاس بود که گفت همه رو به سمت مسیح بیاریم. Let's be like him in our lives. پس بیاین ما هم تو زندگی هامون مثل آندریاس باشیم. Let's start off with our friends, our family and our colleagues. بیاین با دوستامون، با اقواممون و با همکارامون شروع کنیم. Or our neighbours. یا حتی با همسایه هامون. And try and bring them to Jesus. و تلاش کنیم باهاشون صحبت کنیم و اونها رو به سمت عیسی بیاریم.
when we're struggling, let's keep going and doing things for Jesus. وقتی ماها داریم تقلا میکنیم توی زندگی، بیایم تلاش کنیم و یه چیزی رو به سمت مسیح بیاریم. And let's look at everyone we see and think, how can I bring them to Jesus? و تلاش کنیم که وقتی به همه آدم ها نگاه میکنیم، همه رو یک جور ببینیم و تلاشمون رو برای آوردن اونها به سمت مسیح کنیم. And then we will be like Andrew. در این صورت میتونیم مثل آندریاس باشیم. Thank you very much. ممنونیم.